تو پارک دخترها رو ندیدی؟ منظورم اینه که عمو جون خوشش نمیاد. عمو جانت خدا. آره قبول دارم. میدونی تو استرالیا صبح زود همه دخترها میان تفریح کردن و تو صبح بس. به این زودی چرا قصه استرالیا رو شروع کردی؟ یه لحظه. و تو دیشب که در حال مرگ بودی، امروز خیلی سر حال به نظر میرسی. ماشاءالله. مامان بزرگ داره صدا میزنه. خب یکی دیگه میتونه بره پیشش. نه اون فقط منو صدا میزنه. اگه آروم بری هم میتونی حرفشو بشنوی. این چرا اینجوری میکنه؟ دیوونه است دیگه. من میرم ورزش مامان. باشه.